خانم تمامی اجناس زنونه به قیمت خرید، جایی گرون نخری، کار پاییزه. یه از سری کنیم با یه تازه بخوام
خیلی با خانم کجا؟ خانم تمامی اجناس زنونه به قیمت خرید. جایی گرون نخری کار پاییزه یا به کتونی زنونه مردونه و چگونه بفرما داخل Thank you.
جلوی ما هم پوش شما بعد دیگه رفتم تو با هم یعنی رزرسیون شما نمیخوام ای پول دادن فقط به خاطر میگی بهت میگم.